اینا بده راه اینا بده کامرا رو آف کنید. راه خوشی کلیشات. راه خوشی کلیشات. راه اینا بده. جای در کنسل قربانش میگم راه اینا بده داخلش هست که میری. برو دیگه پاسی بده مشکل. چقدر بچه‌ش مردم است. بیا بس که چوکی بیرته کرد. چوکیار بیرته. ها چوکیار هم نفرش درس رئیس چوکیار پاس برو برادر. باشه سر برو برادر. برو. راه بدن. تشریف بیارید اونجا بفرمایید نه بیاید اینجا آقای دکتر نظر بدید تا قبل یک معلومات بفرمایید سلام علیکم. معین صاحب وزارت خارجه وزیر صاحب تجارت رئیس عمومی اداره امور. اصلا تصور نمی‌کردم تو کابل نمایشگاه با این کیفیت برگزار بشه. تو سلامت باشه لطفتون. بسیار عالیه. مجموعه هپکو تولید کننده ماشین‌آلات راهسازی و معدنی، بزرگترین تولید کننده ماشین‌آلات راهسازی و معدنی است تو خاورمیانه. ما اومدیم تو این نمایشگاه هم رابطه با معین صاحب که بیاید دستگاه بتونیم هم صادر اگر انشالله مجموعه پیدا بشه و به ما حالا اطلاع دادن که این مجموعه حضور دارن ما تولید مشترک هم داشته باشیم انشالله ظرفی از طرف افغانستان بیاد تکنولوژی و قطعات هم از سمت ما بیاد انشالله تولید مشترک داشته باشیم برای بازار بکر هم حوزه معدن و هم حوزه راهسازی برای اجرای پروژه‌های صنعتی هم آقای دکتر مجموعه هپکو ظرفیت‌های بسیار بالایی داره برای پروژه‌های EPC، پروژه‌های معدنی، پروژه‌های نفتی، پروژه‌های نیروگاهی. حالا خودتون چون مستحضر هستید هپکو عراق رو میشناسید. الحمدلله اگر این ظرفیت‌ها بتونه توی نمایشگاه فراهم بشه که ما نشسته B2B هم داشته باشیم نه امروز ما انشالله چون این تو یک مشکلی بوده جناب رئیس یا چون با مشکل ما یکم ذره پروازها تعطیل بازیان وقت رسیدن دیروزم انشالله ما در خدمتشان هستیم و انشالله برای ازیا فردا شام بخیر وزیر صاحب ما کلی برای ازیا پروگرام گرفتیم اینجا مولوی صاحب کبیرم تشریف میاره تشریفات به خاطر سرمایه‌گذاری خارجی صحبت میکنه و انشالله دوستای خارجی هم کپ میزنه جناب تحت نظر وزیر صاحب ما بشید همکار کلی که گفتیم یک ماه پیش برای ازیا کلی که چیز در رسانه رئیس طرف کنه رئیس وزیر صاحب طرف عزیز طرف آره ما پایسی تو های نه را چرا کامرا برای چرا لا کوچه کنه نام خداوند متعال همیرا بیگی هستم رئیس هیئت مدیره و مدیر عامل منطقه آزاد تجاری صنعتی چابهار و همونطور که میدونید منطقه آزاد چابهار استراتژیک ترین و راهبردی ترین منطقه آزاد کشور به عنوان یک پل ارتباطی برای بین کریدورهای بین المللی هست و به نظر من ارزان ترین، اقتصادی ترین و امن‌ترین مسیر میتونه برای تجارت افغانستان با کشورهای در واقع آسیای شرقی به هند و چین باشه و چابهار میتونه یک فرصت طلایی بسیار خوبی رو باشه که بتواند کشورهایی که لندلاک هستند و محصول به خشکی هستند از طریق منطقه آزاد چابهار بنادرمون بتوانند با دنیا ارتباطشون برقرار بکنه و ما با توجه به اون پیشینه تاریخی و فرهنگی و اشتراکاتی رو که با مردم عزیز افغانستان داریم استقبال میکنیم از تجار و سرمایه‌گذاران افغانستانی که بتوانند از این مسیر استراتژیک در واقع برای تجارت و بازرگانی خودشون استفاده کنند. خوشبختانه به برکت نظام مقدس جمهوری اسلامی زیرساخت‌های خیلی خوبی فراهم شده. بنادر ما این توان و زیرساخت‌ها رو دارند که بتوانند برای حداقل برای 5 میلیون تن کالای افغانستانی رو از طریق بنادر منطقه آزاد چابهار و آسیای شرقی در واقع بتونن ترانزیت کنند. بخیر باشید. باز مخدر کوکتال یا خشخاش خب این نیازمند به این هست که کشاورزی جایگزین صورت بگیره. ما صراحتاً به مقامات گفتیم آمادگی داریم در
آموزش‌ها، خدمات فنی و تجهیزات بیایم و در حوزه کشت جایگزین به گونه‌ای عمل کنیم که خود ما اولین وارد کننده کالاهای اساسی از کشور افغانستان باشیم. من در همین جا هم در حضور رسانه‌ها و مقامات اعلام می‌کنم آمادگی داریم کمک کنیم در حوزه کشاورزی برای صادرات 5 میلیون تن کالاهای اساسی که از افغانستان بیاد به کشور ما. در حوزه‌های دیگه هم به همین صورت. حضور 55 شرکت ایران، اونم از بخش‌های صنعتی، از بخش‌های خدماتی، آیتی و حوزه‌های کشاورزی، بیانگر این هست که آنچه که ما می‌اندیشیم این هست ثبات و امنیت و شکوفایی افغانستان، یعنی کمک به ثبات و امنیت منطقه. از این جهت امیدوارم که این نمایشگاهی که در حقیقت داره خودشون نشون میده به دنیا و شرایط افغانستان، بتونیم ما دوره سازندگی رو انشالله بعد از اون تخلیف‌ها آغاز کنیم. جناب آقای کلمی استاندار محترم آمدن، از روز گذشته ما کمیته‌های مشترک رو شکل دادیم و یکی از مسائل بنی هست که انشالله توافق کنیم در مسئله عملیات کار در حوزه چابهار، این فضای ترانزیت رو ایجاد کنیم. این البته فقط بحث ایران و افغانستان نیست، کریدوری که باید به شمال بره، کریدوری که باید به سمت چین بره. از این جهت از موقعیت ژئوپلیتیک دو کشور هم می‌خوایم ان شاءالله برای ترانزیت استفاده کنیم. بخیر. والی صاحب نگاه والی رو بگیر. والی رو بگیر. امروز والی شبکه والی صاحب سیستان و بلوچستان. والی صاحب میشه که در موردی که قسم حکومی صاحب گفتن که عملی نبودن پروژه‌ای که معاونیت اقتصادی مثلا ملا برادر امضا رساندن، که کدام پروژه ها بود و کدام پروژه ها را میخوان شما در نخست عملی بکنین و ارزش کلی از این چقدر است؟ چون بندر چابهار که ارزشش بیشتر است. در این مورد میشه نظرتون داشت. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و عرض خدمت مردم عزیز و بزرگوار افغانستان. تشکر می‌کنم از مسئولین محترم، وزرای عزیز. خب توافقاتی که در سفر جناب ملا برادر انجام شد، تلاش کردیم داره اجرایی کنیم و بخشش اجرایی شده. امروز برای توافقات دیگه و جلساتی که برگزار شده تفاهم‌نامه‌های نوشته شده و انشاءالله داریم اینا در حال اجرا هست. خب ظرفیت‌های بی‌نظیری هم کشور افغانستان داره، هم ظرفیت بی‌نظیری کشور ایران. این ظرفیت‌ها در کنار هم می‌تونه کمک کنه به پیشرفت اقتصادی کشور افغانستان که خب بخش چابهار و بخش ترانزیت کالا هست که اقدامات خوبی انجام شده و اینا به سرعت در حال گسترش. خب بندر چابهار چقدر میتونه که ظرفیت چقدر داره که دو ستود افغانستان و ایران با کشورهای جهان هم نیز برآورده بسازه؟ بندر چابهار داره ظرفیت‌های بی‌نظیری هست. ما الان در بندر چابهار کشتی‌های اقیانوس پیما داره تحویل میگیره و تجارت با کل جهان بسیار موثره و در واقع شرایط خیلی ایدئالی داره. بخیر. ما این در استاندار خراسان رو داریم صحبت کنیم. صحبت فرمان دیگه شما. نه خود شما در این طرف هستید و در اون طرف هستید. یک طرف دیگه این طرف همین طرف. اگه اونجا ایستاد چه بینید؟ شما مشخص میشه که در مورد بندر چابهار صحبت استانی که بیشترین مهاجر رو داره، استانی که بخش عمده از تجار افغانستانی مقیم اونجا هستن و تجارای بس ترانزیت بندر عباس بسیار خب میشه در مورد ترانزیت بندر عباس چقدر اسلام قلم میان افغانستان و ایران خوبه، چقدر تجارت میان افغانستان و ایران از این بندر بیشتر شده و داد صدود ما چقدر است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من ابتدا جا دارم تشکر کنیم از مسئولین و سیاسیون محترم
کشور امارات اسلامی افغانستان خب حجم مبادلات ایران و افغانستان در حدود سالانه 3 میلیارد دلار هست که حجم بسیار حجم بالایی هست. ما در حوزه استان خراسان رضوی مرز دوقارون با افغانستان امروز مرز بسیار روانی داریم. الحمدلله با سفر وزیر محترم تجارت افغانستان و نشستی که در مرز دوقارون و تایوان برگزار کردیم، امروز حجم مبادلات بسیار خوبی رو در حوزه افغانستان و ایران در استان خراسان رضوی خاصتا ما برخوردار هستیم. خب همانطور که استظهار دارید حدوداً نزدیک به 1 میلیون عزیزانمون از کشور افغانستان در استان خراسان رضوی به عنوان مهاجرینمون امروز حضور دارند که جمهوری اسلامی ایران با سیاست‌های بسیار انسان دوستانه و حس برادری و هم پیمانی که با کشور افغانستان داره، امروز ما هم در اون حوزه خدمات داریم و هم به دنبال بحث اشتراکات اقتصادی و فیما بین تجارمون و بزرگان اقتصادی در این حوزه هستیم. امیدواریم که این فرآیند روز به روز باعث بشه که مرز ما روانتر باشه و سطح مبادلات و تجارت ما افزایش پیدا کنه. السلام علیکم. و علیکم سلام. اسم من حسین امنی بودساله است. من یک سفیر از کشور ترکیه دوست افغانستان هستم. تقریبا چند سال میشه که بازنشست شدیم. در سالهای 88 تا 91 معاون سفارت ترکیه بودم. از 91 تا 93 معاون سیاسی سازمان ملل بودم. مسئول دفتر سرمشی سازمان ملل در پشاور، اسلام آباد و کابل کار کردیم. بعد از سکوت رژیم کمونیست اینجا با تامین صلح کمک کردیم، کوشش کردیم و سالهای آخر از 2008 تا 2021 نماینده خاص سازمان همکاری های اسلامی بودم. یعنی منشی OIC ما را وظیفه داده بود که برای تامین صلح و آرامی و استقرار افغانستان کمک کرده میتونم. بعد از وظیفه رسمی الان مستشار شرکت ساختمانسازی 77 هستیم. اونا سرمایه گذار هستند و افغانستان بسیار کارهای خوب کردن. بند آب و داگلا تعمیر کردن، ترمیم اپگرید کردن. بند آب کاجکی اول ترمیم کردن، بعداً یک چیز هایدرو پاور استیشن 150 مگاوات 3 توربین جدید انداختن، جور کردن، ساختن و 20 سال آینده انشالله اپریت میکنن. و در کندهار هم 15 مگاوات یک سیستم سولار انرژی اونجا جور کردن. اونم تقریبا 3 سال میشه که فعال است و 20 سال آینده 77 انشاءات این چیز میکنه، سرمایه گذاری میکنه، اپریت میکنه. این نگلو اولین پروژه مهم در این منطقه هست. پروژه انرژی برای افغانستان بسیار مهم است که به خاطر اینکه فعلا کپاسیته ملی افغانستان برای سالانه احتیاج چیز کاربار بارک تقریبا کمتر از 15% احتیاج سالانه است. به خاطر این باید سیستم‌های ملی تأسیس شود، به خاطر اینکه یه دفعه اینا جور میکنن 30 سال 40 سال 50 سال چیز کار میکنه. این تأسیس ها اینفراستراکچر میگیم انگلیسی. من بسیار علاقه داریم. مردم ترکیه دوست مردم افغانستان است. در طول تاریخ بین دو کشور هیچ مشکلی نداشتیم و نداریم. اونا رهبرای افغانستان در هر دور، در زمان جمهوریت، قبل از جمهوریت، زمان ملیک امارت، هر وقت با امروی ترکیه رابطه های خوب داریم. امروز هم با مقام های موقت رابطه های خوب داریم. امیدوار هستیم که در آینده بعد از تقریبا 50 سال جنگ زده شدن و برادر کشی همه ائتلافات تمام شود و افغانستان یک صلح و آرامی پایدار باید داشته باشه. به خاطر این بازسازی اقتصادی کشور شما بسیار مهم است و من ترک ها بسیار آمادگی داریم، علاقه داریم که با افغانستان دستش بگیریم، کمک میکنم که آینده از امروز بهتر شود. ماشاءالله. رئیس صاحب چقدر فارسی را خوب یاد گرفتین؟ من با افغانستان دوست دارم. افغانستان زنده باد. زنده باد.